سلام به همگی، به آشپزخونه من خیلی خوش اومدین. من مریم هستم و خیلی خوشحالم که امروز در خدمتتون هستم. امروز آموزش این پیراشکی های مرغ بسیار خوشمزه و مجلسی رو داریم به همراه آموزش یک خمیر پیراشکی که فوق‌العاده نرم و پنبه‌ایه. این پیراشکی های مرغ خوشمزه رو درست کنید و از شکل و طعم جذابش لذت ببرید. توصیه میکنم آموزشش رو از دست ندید و تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. برای درست کردن خمیر پیراشکی ابتدا 200 میلی لیتر شیر گرم رو به همراه 50 گرم شکر داخل ظرفی میریزم. 6 گرم خمیر مایع معادل 1.5 قاشق چایخوری اضافه میکنم. کمی هم میزنم و بعد در ظرف رو میذارم و به مدت 10 دقیقه بهش استراحت میدم تا خمیر مایع فعال شه. حالا 1 عدد تخم مرغ رو اضافه میکنم و کمی هم میزنم. به 400 گرم آرد احتیاج داریم. من آرد رو طی 2 مرحله اضافه میکنم. ابتدا مقداری از آرد رو الک میکنم و بعد نصف قاشق چایخوری نمک بهش اضافه میکنم. شروع به هم زدن میکنم تا آرد با بقیه مواد مخلوط شه. حالا بقیه آرد رو الک میکنم و اضافه میکنم. با دست شروع به ورز دادن خمیر میکنم تا خمیرمون 1 دست شه و کف ظرف جمع شه. وقتی که خمیرمون به این شکل در اومد روی سطح کار قرار میدم. با دست کمی باز میکنم و 40 گرم کره رو که به دمای محیط رسیده روی خمیر قرار میدم. خمیر رو جمع میکنم. مجددا شروع به ورز دادن خمیر میکنم تا جایی که کره با خمیر کاملا مخلوط بشه و خمیر خیلی نرم و لطیفی به دست بیاد. وقتی که خمیرمون به این شکل در اومد و کاملا صاف و 1 دست شد، اون رو داخل ظرفی که به مقداری روغن آغشته کردم قرار میدم. روش رو سلفون میگیرم و بعد با حوله میپوشونم و در محیط آشپزخونه به مدت 25 دقیقه به خمیر استراحت میدم. بعد از این زمان حجم خمیر تقریبا 2 برابر شده. خمیر رو روی سطح کار قرار میدم و با دست به این صورت دوباره خمیر رو جمع میکنم. حالا خمیر رو به 12 قسمت تقسیم می کنم. حالا هر قسمت از خمیر رو با دست به این صورت به شکل چونه در میارم. وقتی که همه قسمت‌های خمیر رو به شکل چونه در آوردم، مجددا روی خمیر رو میپوشونم و این بار به خمیر به مدت 10 دقیقه استراحت میدم. توی این فاصله بریم برای آماده کردن مواد میانی پیراشکی هامون.
200 گرم پیاز نگینی خرد شده رو داخل تابه میریزم و در مقداری روغن تفت میدم. وقتی پیازها نرم شدن 100 گرم فلفل خرد شده رو اضافه می کنم. من از فلفل سبز و قرمز استفاده کردم. شما میتونید از فلفل دلمه‌ای هم استفاده کنید. کمی که تفت دادم پیازها و فلفل‌ها رو از داخل تابه برمی دارم. و 300 گرم سینه مرغ رو که خرد کردم داخل تابه میریزم. روی حرارت بالا شروع به هم زدن و سرخ کردن مرغ‌های خرد شده می کنم. 1 قاشق چایخوری نمک، 1 قاشق چایخوری پاپریکا، نصف قاشق چایخوری زردچوبه، نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه اضافه می کنم و هم می زنم. حالا پیازها و فلفل‌های تفت داده شده رو به مرغ اضافه می کنم. برای خوش طعم شدن من از 1 قاشق غذاخوری سس گوجه فرنگی استفاده می کنم. و برای خوش رنگ تر شدن از نصف قاشق غذاخوری رب گوجه فرنگی استفاده می کنم. به به چه مرغ‌های خوش رنگ و خوش طعمی. حرارت رو خاموش می کنم. اجازه میدم تا مواد میانی پیراشکیمون کمی خنک شه. حالا یکی از چونه های خمیر رو بر می دارم و با وردنه شروع به باز کردن خمیر می کنم. قطر خمیر حدوداً 10 تا 12 سانتی متره. مقداری از مواد میانی داخل پیراشکی که از مرغ و سبزیجات هست روی خمیر قرار میدم و 1 مقدار پنیر موزارلا هم میریزم. به این صورت شروع به جمع کردن خمیر میکنم. با دست به این صورت انتهای خمیر رو کاملا فیکس می کنم تا هنگام پخت مواد میانی از داخل خمیر بیرون نریزه. خمیر رو کاملا گرد می کنم به این شکل و بعد اون رو داخل سینی فر که از کاغذ روغنی استفاده کردم قرار میدم. من بقیه چونه های خمیر رو با وردنه باز می کنم و به همین ترتیب درستشون می کنم و آماده می کنم. دوستان عزیز اگر تا اینجای ویدیو رو دوست داشتید خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید. نظرات خودتون رو در مورد این پیراشکی فوق‌العاده خوشمزه در کامنت برام بنویسید و برای دیدن آموزش های بیشتر کانال رو سابسکرایب کنید. لطفاً زنگوله رم فعال کنید تا اگر ویدیوی جدیدی گذاشتم مطلع شید. خیلی ممنون از حمایت و همراهی همیشگی شما دوستان عزیزم. وقتی که همه پیراشکی ها رو آماده کردم روشون رو میپوشونم و دوباره به مدت 10 دقیقه بهشون استراحت میدم. برای رومال 60 گرم آرد رو با 60 گرم آب مخلوط میکنم. خوب هم میزنم تا اینکه مخلوط آب و آرد به این صورت و به این غلظت در بیاد. یک قیف پلاستیکی رو داخل لیوان قرار دادم و مخلوط آب و آردمون رو که به این صورت به شکل خمیری در اومده داخل قیف میریزم. 1 عدد تخم مرغ رو داخل ظرفی میشکنم. خوب هم میزنم تا تخم مرغ از حالت لختگی در بیاد. حالا با قلم مو روی خمیر همه پیراشکی ها رو رومال تخم مرغ میزنم.
و بعد به این صورت با خمیری که از مخلوط کردن آب و آرد به دست آورده بودیم روی پیراشکی ها رو طرح میزنم. و برای تزیین مقداری دانه خرفه روی پیراشکی ها می ریزم و بعد سینی فر رو در فر از قبل گرم شده در دمای 180 درجه سانتیگراد 30 دقیقه قرار میدم تا پیراشکی هامون کاملا بپزن. بعد از این زمان پیراشکی های مرغ ما که بسیار خوشمزه و نرم و پنبه‌ای شدن آماده هستند. پیشنهاد میکنم حتما این پیراشکی های مرغ پنیری فوق العاده خوشمزه رو درست کنید و در کنار دوستان و عزیزان از خوردنش لذت ببرید. اگر این ویدیو رو دوست داشتید خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید. آموزش این پیراشکی های مرغ فوق العاده خوشمزه رو برای دوستان خودتون بفرستید و برای دیدن آموزش های بیشتر کانال رو سابسکرایب کنید. از اینکه تا آخر این ویدیو هم همراه من بودید بی نهایت سپاسگزارم.